بیننده های عزیز و گرانقدر، حشمت الله صدیقی هستم، رئیس دانش فاوندیشن یوکی در افغانستان، و ما تصمیم داریم که از آدرس بنیاد خیریه دانش آن از دختران را که لیاقت و شایستگی پیش برد تحصیلات عالی را در پوهنتون ها و دانشگاه ها دارن، منتها توانمندی اقتصادی ندارن، اونا را تمویل بکنیم و برشان اسپانسر پیدا کنیم. حال ما آمدیم در منزل بانو شبانه که از شان مصاحبه شانه بگیریم. ما قسمی که قبل هم من گفتم، مؤسسه دیف یوکی یا دانش فاوندیشن یوکی تصمیم داره که آن از بانوانی که لیاقت و شایستگی ایره دارن که تحصیلات عالی شانه ادامه بتن ولی از مشکلات اقتصادی رنج میبرن و متمول ندارن، کسی ندارن که اینا را تمویل بکنن. ما خواستیم که از اینکه همین استعدادا ضایع نشوه و ادامه بتن تحصیلاتشان، اینا را تمویل بکنیم از آدرس بنیاد خیریه دانش و برادرایی که اسپانسر میشن اینا را اسپانسر شون و مصارف پانتونشان بپردازن، چی از قبیل فیس پانتون باشه و یا از که جیب خرچشان باشه و همچنان کرایه رفت و آمد ترانسپورتیشن جان. حال از زبان خود بانو شبانه میشنویم که چی گفتنی دارن و خود مختصرا معرفی بکنن و بگویم که از صنف چند تا چند اینا الحمدلله اول نمره مکتب بودن. بسم الله الرحمن الرحیم. نام شبانه بنت حمیدالله، متعلم صنف 12 مکتب 500 فامیلی می باشم و از صنف 2 تا صنف 12 فعلا صنف 12 است اول نمره می باشم و من خودم در سال 1381 در کابل تولد شدم و در سال 1380 به عمر 7 سالگی در مکتب شامل شدیم و متعلم صنف 4 بودم که پدرم جام شهادت نوشید و تمام ما خواهرها و برادرها در اون وقت کودک بودیم و خرد بودیم و من خودم امارا با دستان کوشش میکنم و میخوایم به اهداف آرزوهایم برسم و کسی که بتوانم من کمک کنم و تنبیل کنم تا که بتوانم در راه ای که به اهدافم برسم من دستیاری کنم در جستجوی همونتو یک شخص هستم. میشه که از این اطلاع نمایش و تقدیر نمایش هم بگیریم که الحمدلله از صنف 2 به بعد اول نمره بوده و بسیار نمرات خوب گرفته، مگه ایجاب میکنه که یک چنین استعدادا باید رشد داده شود، تقویت شوند. خب این اطلاع نامای چند سال است که تا مثلا از اول تا 11 سال آخر مستی از صنف 8 9 از 8 9 10 11 الحمدلله تمام نمراتش عالی بوده و 100 آفرین و 40 آفرین 60 آفرین و به درجه اول کامیاب شده و ایجاب میکنه که تو بانوا استعدادشان ضایع نشوند و سپورت شوند، مورد کمک و همکاری قرار بگیرن. خب بیننده های عزیز، آلی از بانو شبانه ما میپرسیم که چی انگیزه باعث شد و کی اینا را مشوقشان کی بوده، کی تشویق کرده، با وجودی که خودتان از زبان شنیدین که پدرش در حمله انتحاری از دست داده و جام شهادت نوشیده، با آن هم با وجودی که اینا نانوار خانه نداشتن، کسی نداشتن که یار عاشق و باطه بکنه و کارهای خانه را به دوش داشته، با مادر جانشان کمک میکرده، با آن هم الحمدلله از صنف 2 تا این حال اول نمره مکتب بوده، درجه اعلی را به دست آورده و حالا سبانه جان میشنیم که چی انگیزه باید شد، کی مشوقشان بوده و چطور به این حد شوق علاقه خاص دارن که در کمپیوتر هم دسترسی، در برنامه های کمپیوتر هم دسترسی کامل داره و زبان خارجی را میفهمه با وجود زبان مادریشان، از زبان خودشان میشنیم. ما داستان کودکیم که بود صدا و حافظه زیاد خوب داشتم و پدرم من همیشه آرزو داشت که من یک وقت بتوانم که دکتر باشم یا گفتگوگدان باشم که بتوانم خدمت کنم و سرم افتخار کنم و بعد از اینکه پدرم داستان 10 ساله بودم که شهید شد، من میخوام که پدرم به آرزوی خود برسم، یعنی میتونم که مرایش ادامه بتونم و بتوانم به آرزوی خود برسم. خب بانو شبانه، اگر بر ما بگوین که بزرگترین آرزویتان چیست که از چی طریق مصدر خدمت با جامعه شوین و کدام رشته دلخواهتان است که داینده الحمدلله اگر ما بتانیم اسپانسر پیدا کنیم شما را تمویل بکنن، مصارف
دانشگاه و فیس پانتون دانشگاه بپردازن شما آزویتان چیست و چی میخواین که؟ در قدم اول میخواییم الان در بعد از امتحان کنکور در طب معالجه‌ای کامیاب شم و دکتر شم و بعد از اینکه دکتر شم میخواییم دوگان پیشرفت کنم میتونم در پست های دولتی میخواییم ایفای وظیفه کنم انشالله و بعد از دکتر شم پوشش میکنم که در اون راست ها برسم. خب بانو شبگونه بر ما بگوین که شما را شما وقتی که پدر جان تا از دست دادین خداوند مغفرتش کنه انشاءالله شما را کی عاشق و باطمه کرد و تا این حال و چه قسم خود تانستی که دیت یک حالات بعدی هم که قرار داشتین یعنی نانوار خانه نداشتین پدرتان از دست دادین چه قسم شما را خدا توی دم رساندین وقتی که حالی شهید شد ما شش بار دو بیدر بودیم کنم کودک بودیم خورد بودیم از دو سه سال اول همی اقوارا به نزدیک یک زمان ما کمک میکرد و یک سال خودم هم در مدرسه وقتی درس خواندم یک و نیم سال بعد از او فارغ شدم و تانست به درس بکنم خودم تقدیرنامه هم از مدرسه دارم و یک سال میشه که بنیاد خیریه دانش ما کمک مالی داشتن و از طریق هم میتونیم که ما ادامه بدیم و در شرایط از کمتری امکانات متانست به درس بخونم استفاده کنم و تقدیرنامه کمپیوترم داشتم و بردی خواهم کمپیوتر در اساس نداشتم ولی از صنفی هایم استفاده کنم از کمپیوترشان و درس خوندم و خواهر کلانم هم وقتی که پدرم در دهاری شهید شده بود متعلم سنفده بود و در شرایط ایجاب نمیکرد که بوده که درس خود پیش ببرم و بعد خاطر من میخوایم پیش برم درس های و بطانم برسم. بسم الله الرحمن الرحیم. خاطر هستم امشیر کلام شبانه جان دیگم این استعداد شبانه را من داشتم میتونستم ادامه بودم آرزویشان داشتم نظر به ای که در زمان پدر خود عزیز داریم اجازه فامیلی هم نداشتیم دیگه شرایط هم متجاب میکرد که ادامه دادن نتونستم ولی آرزوی من ایست که تنها من آرزوی کل فامیل من است که شبانه استعدادش یعنی سرکوب نشه و از موجودات خیریه و حکومت خواهی شمامی است که شبانه و درسی تحصیلش کمک شوند که بتونه براسوی خوب برسته و مثل خدمت به جامعه باشه. خوب خاله جان شما اگر کدام خاطره تلخ از زندگیتان کدام حالت که دردناک و غم انگیز بوده را دمی مدت زمانی که شوهرت از دست دادی و دخترای جوان داری و چکای زیر سن است میشم همراه ما شریک بسازین اینم. خاطرات تلخ تا نگفتیم خانه جان خودت واقعا متاثر هستیم و خداوند مغفرت کنه شمرتان من تو خواستیم بشنیم از زبان تو گریه نکنیم خیلی گذاشته گذاشت خاطری تلخ می نمیست که زندگیم چیز صحیح ندارم و اوش کنیم رسیدنگی نمیتونم همه که میرم در خونه یک کار با میکنم دارم چیز مریض هستم پشارم بلا میرم دیگه چند وقت من بوی کردم من بش مگر شش گرفتم از چیز دیگه زیاد صرفم بگم جا میدونم بست شفا باشم چون تشکر میکنم کسی که باید ما کمک میکنم سلامت باشین سلامت باشین بیننده های عزیز ای از امو جمله فامیل های است که تا این حال ما در مدت تقریبا یک سال میشه که ما نقد اینا را تمیل میکنیم که مو حداقل امرار معیشت بکنن منتها در جمله همی فامیل دختر مصار با استعداد و همچنان اونا منتها متاسفانه شرایط جاب نمیکنن اونا از درست خود محروم ماندن و اینا رو میخواییم کمک بکنیم اونجوانا که داینده به آرزو و آرمان خود برسن و تحصیلات عالی خود ادامه بدن. شما به سلامت باشین. تشکر زیاد. برنامه ما خاتمه میارم اینجوانا. سلامت.